با سلام و درود خدمت همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 83مین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و بعد فصلیه اطلاع رسانی تهیه میشه. این هفته بسیار شلوغی بود به لحاظ خبری. برای همین وقت رو تلف نمی‌کنیم و خیلی سریع میریم به سراغ اهم اخبار. برنامه این هفته بیشتر اختصاص پیدا میکنه به برجام یا همون برنامه جامع اقدام مشترک و در همین جریان سخنان وزیر امور خارجه، رئیس جمهور و آقای بزرگ رو بررسی میکنیم. سپس آقای منصور اوسانلو فعال حقوق کارگری رو در برنامه خواهیم داشت تا اندکی از فعالیت‌های کارمندی و کارگری در کشور آگاه شویم. پنجشنبه شب هفته گذشته که مصادف بود با 13 به در، وزیر امور خارجه نظام مقدس یا رئیس تیم مذاکره کننده بالاخره بعد از 7-8 روز مذاکرات طاقت فرسای هسته‌ای پشت پودیوم قرار گرفتن تا نتیجه این مذاکرات رو به ایرانیان توضیح بدن. امروز ما یک گام تعیین کننده برداشتیم. ما به راه حل‌هایی در مورد مؤلفه‌های مهم برنامه جامع اقدام مشترک یا به طور خلاصه برجام دست یافتیم. به طور خلاصه من نمیدونم آقای ظریف سهواً این اسم رو برای این بیانیه انتخاب کردن یا عمدن. اما هرچی که بود، سیاستمداران و خبرنگاران داخلی در زمان اشاره به این بیانیه اکیداً از استفاده از این اسم یعنی برجام خودداری کردن. خداییش خیلی تابلو بود. حالا با هم بریم ببینیم چی تو جام ریختن. یعنی مفاد این برجام چی هست اصلا؟ همچنان که ایران برنامه صلح‌آمیز هسته‌ای خود را دنبال می‌کند، سطح و ظرفیت غنیسازی و میزان دوره‌های زمانی مشخص محدود خواهد شد و نتنز غنیسازی در ایران خواهد بود. نمیدونم این قطعی صدا شیطنت صدا و سیما بود یا واقعا نقص فنی، اما هرچی که بود به هر حال اینطوری پخش شد. ولی بعداً کاشف به عمل اومد که سطح غنیسازی اورانیوم محدود خواهد شد، یعنی از 20% به 5% رسید و نتنز تنها مرکز غنیسازی در ایران خواهد بود. خب تا اینجا غنیسازی محدود شد. تحقیق و توسعه چی؟ تحقیق و توسعه غنیسازی در ایران بر روی ماشین‌های سانتریفیوژ بر اساس یک جدول زمانی و سطح توافق شده ادامه خواهد یافت. جدول زمانی یعنی نه هر وقت که نظام مقدس بخواهد. سطح توافق شدم یعنی همون 5%. خب این از این. فوردو از یک سایت غنیسازی به یک مرکز هسته‌ای فیزیک و فناوری تبدیل خواهد گردید. در این مرکز همکاری بین المللی در حوزه‌های تحقیق و توسعه مورد توافق مورد تشویق قرار خواهد گرفت. مواد شکافت‌پذیر در فوردو نخواهد بود. به طور خلاصه یعنی یک مرکز فوق سری زیرزمینی برای غنیسازی اورانیوم در خوشبینانه در این حالت تبدیل میشه به یه چیزی تو مایه‌های یک آزمایشگاه دانشگاهی برای ادامه تحقیقات فیزیک اتمی. خب اینجوری شاید یک خیلی هم به مردم عادی از این مرکز برسه. خدا این استکبار جهانی رو از ما نگیره. راکتور پیشرفته تحقیقاتی آب سنگین در عراق چی؟ راکتور تحقیقاتی پیشرفته آب سنگین در عراق با همکاری مشترک بین المللی بازطراحی و نوسازی خواهد شد، به گونه‌ای که پلوتونیوم با قابلیت تسلیحاتی در آن تولید نگردد. یعنی قبلا قرار بوده تولید بگرده که الان دیگه تولید نمیگرده. البته بعد از بازطراحی یا همون باز کردن اجزای این راکتور از همدیگه و ساختن یک راکتور دیگه که دیگه از این قابلیت ها نداشته باشه. خدا میدونه که کشور دوست و برادر روسیه چقدر بابت همین راکتور که الان قرار از همدیگه باز بشه از نظام مقدس معنویات دریافت کرده. البته از جیب مردم ایران. دیگه چی ریختین تو جام؟ یعنی برجام. بازفراوری صورت نخواهد گرفت و سوخت مصرف شده صادر خواهد گردید. یعنی سوختی که قراره در نیروگاه هسته‌ای در ایران سوخته بشه دیگه به راکتور عراق که قراره از هم باز شه برده نمی شود و در آنجا به پلوتونیوم که فقط به درد ساختن بمب اتم میخوره بازفراوری نمی شود. بسیار عالی.
بعد اینا ضمانت اجرایی هم داره. مجموعه تدابیری برای نظارت بر اجرای مفاد برجام شامل کد اصلاحی 3/1 و اجرای داوطلبانه پروتکل الحاقی مورد توافق واقع شده است. کد اصلاحی 3/1 رو نمیدونم چیه، ولی پروتکل الحاقی آشنا به نظر میرسه. یعنی همون بازدیدهای سرزده از مراکز غنیسازی و نصب دوربین آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای در مراکز هسته‌ای و از اینجور چیزا. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از فناوری‌های مدرن نظارتی استفاده خواهد کرد و از دسترسی‌های توافق شده بیشتری از جمله به منظور روشن شدن موضوعات گذشته و حال برخوردار خواهد شد. یعنی حتی بیشتر از اون پروتکل الحاقی. خب بسیار عالی. حداقل خیال هممون راحت شد که نظام مقدس نمیتونه بمب بسازه. اما چی این تحریما که اصلا اثر ندارن و برای ما مهم نیستن تکلیفشون چی میشه؟ اتحادیه اروپایی اعمال تحریم‌های اقتصادی و مالی مرتبط با هسته‌ای خود را خاتمه خواهد داد. آهان، یعنی فقط اون تحریم‌هایی که مرتبط با هسته‌ای هستن برداشته میشن. اون تحریم‌های دیگه سر جاشون میمونن. مثل تحریم‌هایی که با حقوق بشر مرتبطن. تحریم‌های دشمن یعنی ایالات متحده چی؟ و ایالات متحده نیز اجرای تحریم‌های مالی و اقتصادی ثانویه مرتبط با هسته‌ای را همزمان با اجرای تعهدات عمده هسته‌ای ایران به نحوی که توسط آژانس بین‌المللی انرژی اتمی راستی آزمایی شود متوقف خواهد کرد. اوه، تحریم‌های ثانویه مرتبط با هسته‌ای به نحوی که توسط آژانس بین‌المللی هسته‌ای راستی آزمایی بشود، اونم همزمان با اجرای تعهدات هسته‌ای ایران. خب این که نمیتونه تا 11 تیر ماه عملی بشود. یعنی اول این بیانیه یا توافقنامه باید قطعی بشود، بعد نظام مقدس به تعهداتش عمل کنه، بعد توسط آژانس هسته‌ای راستی آزمایی بشه، بعد تازه اونا تحریم‌های ثانویه مرتبط با هسته‌ایشون رو بردارن. یعنی حدود حداقل 7-8 ماه دیگه این تحریم‌های ثانویه سر جاشون میمونن. تحریم‌های اولیه‌شون هم که اصلا صحبتی ازش نیست. و سازمان ملل چی؟ یعنی تحریم‌های شورای امنیت چی؟ یک قطعنامه جدید شورای امنیت سازمان ملل متحد صادر خواهد شد که در آن برجام تأکید شده کلیه قطعنامه‌های قبلی مرتبط با موضوع هسته‌ای لغو خواهد گردید. خودمونی ما از صدقه سر مدیریت جهانی و تدابیر رهبر معظم چقدر قطعنامه و تحریم به ما تحمیل شده ها. خب اینم از تحریم های شورای امنیت که البته بازم فقط صحبت از اونایی که مرتبط با برنامه هسته‌ای هستن. ما در هفته ها و ماه های آینده برای نگارش متن برجام شامل جزئیات فنی آن در سطوح سیاسی و کارشناسی کار خواهیم کرد. ما خود را متعهد به تکمیل تلاش ها تا تاریخ 11 تیر ماه می‌دانیم. به امید خدا. فردای این روز آقای ظریف به تهران برگشتند و مورد استقبال مردمی قرار گرفتند. همان شب رئیس جمهور منتخب آقای روحانی در حضور تیم مذاکره کننده سخنرانی کردند. یکی از وعده هایی که دولت به مردم داده بود این که سانتریفیوژ بچرخد اما زندگی مردم هم بچرخد. آفرین. بله، ما هم این وعده شما رو به یاد می آوریم. اما اینجا مشکلی وجود داره. چرخش سانتریفیوژ با چرخ زندگی مردم نسبت معکوس داره. اگر بخوایم چرخش اون یعنی سانتریفیوژ رو تندتر کنیم، چرخش این یعنی زندگی مردم کندتر میشه. و اگر بخوایم چرخش این یعنی زندگی مردم رو تندتر کنیم، بعد چرخش اون یعنی سانتریفیوژ رو کندتر کنیم. این غنیسازی و این فناوری علیه هیچ کشوری، علیه کشورهای منطقه یا جهان نخواهد بود. این دقیقاً همون چیزی که بعد مورد راستی آزمایی قرار بگیره. آقای روحانی در مورد مفاد این بیانیه یا توافقنامه همون صحبت‌های آقای ظریف رو تقریباً تکرار کردن.
اما در ذیل این یه صحبت‌های دیگه‌ای هم کردن. بعضی فکر میکنن ما یا باید با دنیا بجنگیم یا باید تسلیم قدرت ها شویم. ما معتقدیم هیچ یک از اونها نیست، راه سومی وجود دارد. ما میتوانیم با دنیا همکاری داشته باشیم. دقیقاً. ولی خب ندارین. همکاری مسالمت آمیز با دنیا رو میگم. همون معمار انقلاب، بله ایشون که شما لقب امام بهشون دادین، جز همین بعضی بودن. خود شما بودین. ایشون خشت اول رو کج گذاشتن و تئوری دشمن رو معماری کردن برای اینکه بتونن راحت‌تر بیکفایتی مسئولین رو توجیه کنن، معترضین رو سرکوب کنن و خلاصه تو سر مردم بزنن. همین الان هم اگر فشار این تحریم ها نبود، شما به این نتایج درخشان نمیرسیدید. البته اونها میگن مذاکره در سایه فشار تحریم بوده. خودشون هم میدونن این حرف پایه‌ای نداره. خودتونم میدونین داره. همه این عقب نشینی های هسته‌ای انجام شده تا بخشی از اون تحریم ها برداشته شه. تحریم اونها برای مذاکره نبود. نبود؟ پس برای چی بود؟ اونها تحریم کردند تا ما تسلیم شویم. خب تسلیم شدین دیگه. اما وقتی دیدن تسلیم امکان ناپذیره و در برابر یک ملت متحد منسجم شجاع، خب بس. باز از مردم مایه گذاشتین. یه نفر تصمیم میگیره، یه ملت هزینه میدن، یه عده معنویات نصیبشون میشه، بعد اون موقع وقتی نظام مقدس گیر میکنه مردم میندازه جلو. مردم هیچ نقشی در شروع این برنامه صلح‌آمیز هسته‌ای نداشتن. در ادامه و پافشاری بر اون هم هیچ نقشی نداشتن و هیچ چیزی نصیب این مردم بابت این برنامه صلح‌آمیز هسته‌ای نشده جز ضرر. ما که قبل از تحریم هم با دنیا مذاکره میکردیم، حین تحریم هم با دنیا مذاکره میکردیم. بله مذاکره میکردین، ولی اون مذاکرات کجا و این مذاکرات کجا؟ در اون مذاکرات بعد از هر دور مذاکرات تعداد سانتریفیوژها افزایش میافت و شدت تحریم‌ها بیشتر میشد، ولی در این دور از مذاکرات کلا رفتار نظام مقدس تغییر کرد و بعد از هر دور از مذاکرات تعداد سانتریفیوژها و کلا فعالیت هسته‌ای به شدت کاهش یافت و در نتیجه بخشی از تحریم‌ها تعلیق شد. ما همواره از راهنمودهای مقام معظم رهبری مدظله العالی بهره بردیم، استفاده کردیم و ایشون هم سخاوتمندانه ارشادات خودشون رو در اختیار دولت و تیم مذاکره کننده قرار دادن. چه سخاوتی، چه راهنمودهایی. واقعا که خیلی کمک کردن به تیم هسته‌ای این راهنمودها. برای مثال توجه شما رو به چند از این راهنمودهای هسته‌ای جلب می‌کنم. البته بنده همچنانی که گفتم خوشبین نیستم. معلوم نیست این نتایج به دست بیاد، لکن حالا تجربه است. در سخنرانی اول امسال گفتم من خوشبین نیستم. مخالفتی نمی‌کنم اما خوشبین نیستم. این مذاکرات به هیچ وجه به معنای این نیست که جمهوری اسلامی از حرکت علمی و فناوری هسته‌ای ذره‌ای کوتاه خواهد آمد. هیچ کدام از دستاوردهای فناوری هسته‌ای هم قابل توقف نیست، قابل تعطیل نیست. رابطه با آمریکا و هر گونه مذاکره‌ای در زمینه‌های گوناگون جز موارد خاص با آمریکا برای جمهوری اسلامی ایران حامل هیچ نفعی نیست. انسان عاقل دنبال نفعه. بله دقیقاً. اتفاقا خود آقای ظریف هم در همین جلسه آخرین راهنمود حضور داشتن و بعد از شنیدن این راهنمود از زور استفاده از این راهنمود از این قیافه تبدیل به این قیافه شدن و خلاصه بعد از شنیدن این راهنمود آقا تیم مذاکره کننده همچنان با مذاکره با آمریکا ادامه دادن با اینکه هیچ نفعی برای ما نداشت تا اینکه به این بیانیه رسیدن. در اینجا چند نکته رو من لازم میدانم به عرض ملت ایران برسانم. این نکات هم یکیشون خیلی مهم بود. نکته دوم،
مذاکرات هسته‌ای ما پله اول برای تعامل سازنده با جهان است. بحث ما فقط هسته‌ای نیست. بله فقط هسته‌ای نیست، ولی بحث آقای بزرگ فقط هسته‌ای است و لا غیر. این مذاکره فقط در مورد مسائل هسته‌ای است و لا غیر. مذاکره با آمریکا صرفاً در قضیه هسته‌ای است و لا غیر. ولا غیر. این آخری رو همین نوروز امسال فرمودن. بحث ما فقط هسته‌ای نیست. بحث شما چیه؟ این نیست که ما امروز یک موضوعی به نام هسته‌ای داریم، می‌خواهیم با دنیا مذاکره کنیم و این موضوع تمام بشه. این پله اول برای رسیدن به بام تعامل سازنده با جهان است. البته ما الان با کشورهای دوست و برادر روسیه، چین، هند، کره شمالی و کلا کشورهای آفریقایی و آمریکای جنوبی مشکلی نداریم و در تعامل به سر میبریم و اصولا تعامل داشتن با بعضی از اون کشورها به ضرر توسعه‌مون داره تموم میشه. پس احتمالاً منظور رئیس جمهور منتخب از تعامل سازنده با جهان، تعامل سازنده با همون استکبار جهانیه که الان نداریم. در دنیای امروز پیشرفت، توسعه، ثبات، امنیت در منطقه و جهان بدون همکاری و هماهنگی امکان پذیر نیست. آفرین. واقعا این تحریم ها چه موهبت هایی داشته. دیگه چی؟ با همه کشورهایی که رابطه خوب داریم رابطه صمیمانه تر می‌خواهیم. با کشورهایی که رابطه سرد داریم رابطه بهتر می‌خواهیم و اگر با کشورهایی دارای تنش یا احیانا خصومت هستیم پایان تنش و پایان خصومت را می‌خواهیم. با کشورهایی که دارای خصومت هستیم؟ آهان، خب بله، خیلی جالب شد. پس احتمالاً در گام بعدی دست دوستی به طرف شیطان بزرگ دراز میکنیم. کشوری هم که با شیطان بزرگ دوست باشه با اسرائیل نمیتونه دشمن باشه. گفتیم به طرف مقابل اعتماد نکنید، به لبخند او فریب نخورید، به وعده نقد که میدهد وعده نقد نه عمل نقد اعتماد نکنید. وقتی خرش از پل گذشت برمیگرده به ریش شما میخنده. انقدر اینا وقیحن. گوشه ای از صحبت‌های آقای بزرگ برای مداحان در همین پنجشنبه هفته گذشته، یعنی 20 فروردین ماه، ایشون در این سخنرانی حدود 20 دقیقه راجع به حق و حقوق هسته‌ای و مذاکرات صحبت کردند که در هفته آینده اساساً به اون صحبت‌ها پرداخته میشه. من موندم اون مترجم فلک زده‌ای که قرار افاضات آقای بزرگ رو برای مسئولین انگلیسی زبان ترجمه کنه، به جای خرشون از پل بگذره چی میخواد بذاره؟ وقتی خرش از پل گذشت برمیگرده به ریش شما میخنده. عالی ترین مقام سیاسی کشور برای رساندن منظورش مجبور از اصطلاحات کوچه بازاری استفاده کنه. این هیچ توجیهی نداره غیر از بیسوادی و کمبود مطالعه. این بیانیه مخالفان و موافقان زیادی داشته، چه در خارج و چه در داخل. با نگاهی به آرایش سیاسیون موافق و مخالف در داخل کشور، به نظر میرسه این بار کفه ترازو به طرف موافقان بیانیه یا همون برجام سنگین‌تر باشه. از طرف دیگه اوضاع اقتصادی بحرانی کشور عقب افتادن حقوق کارمندان و کارگران رو در پی داشته که همین موضوع شرایط سخت معیشتی برای بخش بزرگی از جامعه رو تشدید کرده. این شرایط سبب شکلگیری تجمعات و اعتراضات گسترده کارگری در سطح کشور شده و هر روز که میگذره تعداد و تناوب این اعتراضات بیشتر میشه. به طوری که آقای بزرگ هم این خطر رو حس کرده و در سخنرانی اول سال به نوعی به اون اشاره کرد.
این اعتراضات خودش میتونه فشاری مضاعف بر مخالفان سازش هسته‌ای باشه. برای آگاهی بیشتر از ابعاد این اعتراضات از آقای منصور اوسانلو که به طور حرفه‌ای این تجمعات و فعالیت‌ها رو دنبال می‌کنن دعوت کردم که در این برنامه راجع به این موضوع مهم اندکی در اطلاع رسانی اپوزیت یاری بدن. آقای اوسانلو درود بر شما. با سلام خدمت شما و بینندگان محترم. سیر صعودی اعتصابات در کشور ما یک آمار بیش از 200 اعتصاب و اعتراض بزرگ کارگری به شکل رسمی ثبت کرده که این اعتراضات در تمام مراکز و بنگاه‌های اقتصادی و اداری کشور وجود داشته و ما میتونیم به عنوان نمونه و فهرستوار به نمونه‌هایی از اون فقط در زمستان و اسفند ماه و هم فروردین ماه اشاره بکنیم که از جمله حضور کارگران شرکت واحد در جلوی شهرداری و شورای شهر تهران 3 مرتبه، بعد کارگران معادن چادرملو در منطقه بافق و یزد، همچنین معدن ترزه، کارگران معدنجو، کارگران زغال سنگ در مناطق البرز شمالی، مرکزی و غربی، شاهرود، سمنان، گرگان که بعضی از این اعتراضات به همراه زن و بچه‌ها و همسران کارگران با حضور اونها بوده، کنتورسازی قزوین، کارگران کاشی یزد، همچنین کارگران روغن نباتی جهان در زنجان و حتی اعتراضات دانشجویی در بهمن ماه در خوابگاه دانشجویی، اعتراضات مردم اهواز در رابطه مسائل زیست محیطی که اکثر اونها کارگر و کارمند بودن در شهر اهواز. از اول اسفند تا 3 اسفند اعتراضات معلمان در بندرعباس، در تهران و همچنین حضور کارگران و پرستاران جلوی مجلس بیش از 2000 نفر، 3000 نفر چند مرتبه. پس از اون حضور کارگران عضو اتحادیه آزاد کارگران 5 اسفند، همچنین در 10 اسفند که گسترده ترین اعتراضات سراسری کارگران و مزدبگیران ایران به نام معلمان ایران صورت گرفت با حمایت همه کارگران و مردم که در 22 استان کشور اتفاق افتاد و از اون روز تا 26 اسفند هم کماکان در شهرستان‌های مختلف این اعتراضات و اعتصابات از کردستان تا خراسان تا اردبیل تا خوزستان تا کرمان تا یزد ادامه پیدا کرد. همچنین در نوروز از 5 فروردین تا امروز که ما نگاه کنیم همچنین این اخبار ادامه پیدا کرد تا همین امروز که کارگران کاشی احسان، انجمن صنفی کارگران ساختمانی اصفهان، همچنین کارگران معدن منگنز بافت که ادامه دادن، کارگران پیمانی ایران صدرا در بوشهر، کارگران تولید چینی در شهرک صنعتی توسعه. جناب اوسانلو، خب معلم‌ها که مشخصه از وزارت آموزش و پرورش حقوق میگیرن، پس خود دولت مستقیما مسئول دیر کرده پرداخت حقوقشون شده و باعث اعتراض اونها شده. اما این کارخونجاتی که شما نام میبرید اونها هم دولتی هستن؟ ببینید در ایران به نظر من چیزی به نام خصوصی نداریم، چون همه اون کسایی هم که به نام خصوصی اومدن فعالیت اقتصادی میکنن به نوعی شبه دولتی و از فرمانداران، استانداران، سپاهیان، فرمانداران به قول آقای روحانی خصولتی هستند. دقیقاً همه‌شون خودمانی سازی شدن و چون این پول در دست خود اینها قرار داره و اینها این پولا رو به خارج از مملکت منتقل کردن به بهانه تحریم ها، در اینجا پولی برای سرمایه‌گذاری نمونده که بخواد این کارخونه ها رشد کنن یا دستمزد کارگران رو بدن یا دستمزد معلمان رو. در نتیجه بیشتر این تجمعات و اعتراضات هم به خاطر همین حقوق معوقه 6 ماه، 5 ماه، 3 ماه، 10 ماه تا 22 ماه برای کارگران به اصطلاح نساجی مازندران در شهر ساری و شاهی بوده. حالا با توجه به اینکه شما خودتون هم یه دوره‌ای در داخل کشور فعال بودین بین سالهای 80 تا 85 و در این گونه تجمعات حضور پیدا می‌کردین و حتی در بعضی مواقع خودتون برگزار کننده این تجمعات بودین و در همین راه احقاق حقوق همکارانتون حاکمیت با شما درگیر شد و شما رو به زندان انداختن و خلاصه طعم برخورد با حاکمیت رو چشیدین، آیا به نظر شما برخورد حاکمیت الان با کارگران شدیدتر شده یا ملایمتر شده؟ حاکمیت به دلیلی که پول تو دستش کمتره به چماقداراش نمیتونه پول زیادی بده که بیان کارگران رو مثل سابق سرکوب کنن. در نتیجه به نظر میرسه که برخوردش نرمتره ولی پیچیده تره و توان سرکوبش کم شده. حالا با احکام قضایی مثل زندان و شلاق میخواد کارگران رو از ادامه مبارزه و همبستگی و حق طلبی و نون شبشون باز بداره.
جناب حسینلو، به نظر شما این تجمعات چه دستاوردی داشته؟ آیا معترضین به مطالباتشون رسیدن؟ همین که معترضین به این شدت و در این سطح گسترده و در سراسر کشور اعتراض کردن خودش یک دستاورده. در ایران خودرو که بیش از 40,000 کارگر اعتراضات یک ماهه رو در اسفند ماه ادامه دادن و در آموزش و پرورش که در تمام کشور سراسری مبارزه کردن، تونستن بخشی از درخواست‌ها و مطالبات خودشون رو از همین دولتی که مدعی هست بی پول هست بگیرن و در جاهای دیگه هم هر جا که تشکل صنفی ما داشتیم بیشتر موفق شدن، جایی که مثل سندیکای شرکت واحد وجود داشته و کارگراش امکانات بهتری به نسبت دیگر جاها گرفتن. سپاسگزارم از وقتی که به ما دادین. خدا نگهدار. و اما هرچه در فهمت آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار این برنامه همراهی می‌کنند. تا دیداری بعد، خدا نگهدار و شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.